سلام، چطورید؟ بخش خوش اومدید به یه ویدیو جدید دیگه. بالاخره آلان ویک 2 و من هنوزم الان نمیدونم که اینو دارم میرم واک توروش کنم یا نه، چون خیلی بازی طولانیه. 13-14 ساعت بازیه و چیزی که داره میگن که باید نسخه 1 رو کامل رفته باشید. خیلی ربط داره بفهمی. من اونو کامل نرفتم، یعنی اصلا نمیدونم الان اون یک داستانش چی شده، چی میشه، تهش چی شد. بازی کردم ولی مثلا چه میدونم 30-40% رو بازی کردم حالا ویک 1 رو. به خاطر همین میگن اصلا خیلی ربط داره، اگه چیز باشی نمیشه فهمید چی میشه، ولی بازی به شدت میگن خوبیه. حالا نه من واقعا انقدر خوب هست یا نه، بریم ببینیم خوبه یا نه. منم یه 10 دقیقه بازی براتون ویدیوشو گرفتم و دیدم که یه چیز بود، جنازه بود، ناحیه خوشگلی زده بود بیرون. برفتم الان اینو من بذارم یوتیوب، لخته میاد چیز میکنه، میگه برای چیز لخت گذاشتی. تو تنظیماتش رفتم میدم داره سانسور جاهای حرامو داره. اونو روشن کردم، الان دیگه ادامهشو بریم. یه 10 دقیقه اولش رفتم یه بار. قشنگ اونجا یارو اینجا زده بود بیرون تو چشم. جان اینا هم سانسور کن، شاید اینا حرام نیست، فقط جلو حرامه. البته از نظر چیزا کلا همه جای دنیا این نقاط خیلی چیزه، یعنی سانسور میشه. حالا تو یوتیوب هم چیزی یا نمیشه گفت. ببینید الان این چیز داره، اون نداشت. یعنی الان شورت داره، اون نداشت. ولی گرافیکی داره. اینجا رو که من رفتم بریم. خیلی گرافیک بازی خوبه. گفت میتونی منو بشنویم؟ ما بهتره بریم. تاریکه. ولی خیلی گرافیکش قشنگه. گرافیک قشنگه یعنی حجم بالا. من اینجا رفته بودم ولی یادم نم غرقیدم، اینجوری نداشت. ها بذار من نورم رو زیاد کنم. تبر داشت. نه همینجا. گفت داره میاد. چه بارونی. چرا وسط من نور رد شد؟ خف شد. میخواد پارش کنه. پاره شد. صحنه‌های خشن زیبا
اونم نمیزدم یه صحنه‌های زیباتری هم داشت. حالا بهتون نشون میدم چجوری. میگم نشون نمیدم. یه سری هم ازادم فضولی. من اینا رو ندیدم اون دفعه ویدیو گرفتم. یارو پاره کردم. من خیلی راجع به بازی خوندن، یه سری میگن بازی خیلی خوبه، یه سری میگن خوب نیست، مثلا میگن اصلا ترسناک نیست، مسخره بازیه. یکی نوشته من 7 ساعت رفتم ترسناک نبوده، این چیزا. حالا آیا واقعا خوبه یا نه نمیدونم. میگه چطوری بچه؟ میگه خوبم، تو چطوری؟ نه البته نه نشه. میگه ببخشید من خیلی سر کارم یا آخرا. میگه تقصیر تو نیست ملت سلاخی میشن، نرو انقدر، بیا خونه. میگه اینا کاره، باید برم سرش. میگه من و بابام آشغال رو دیدیم چیشی و خیلی خوب بود. میگه اسپایل نکن شاقا. یه چیزی گفت من نفهم. میگه جفتتون رو دوست دارم. میگه منم دوستت دارم. میگه کیسی رو دیدی بگو چیشی. سو ماچ. میگه باشه خداحافظ بچه. میگه لوگان چیشی کرد، تشکر کرد که چیرینگش رو آب کردی. فکر همون حالش رو جا آورد یه چیز توی ما. چرا اینا با هم خوردن اینو؟ It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. میگه یه چیچی دیگه جنازه پیدا شده، این کیلره میخواد برامون یه مسیج بذاره. میگه تو بهتره اینجا رهبری رو به عهده بگیری، من بکاپت. باش. آیا توصیه‌ای داری؟ هیچی، فقط نمیدونم حالا همه رو اوکی کنه. این مسخره بازیه. خیلی این گرافیک خوبه وایس. چقدر قشنگ، چقدر خوشگل اومد پایین لاین درختا. اینجا کردودون لیکه. بهتره بریم سر کار، یا وقتشه که بریم سر کار. اف بی آیه. میگه دپیتی فکرم کلانتر میشه، باید اینجا بود که صحنه جرم رو نشونمون بده. باش. من تا اونجا که رفتیم سر اون یارو بازی کردم که به اون صحنه‌های زیبا برخوردم. اشتباه رفتیم. مپ کو؟ بابا مپ رو دیدم نکبت. آها این بعد می اومد. این مپشه بکس. حوث سایلنت هیل کرد. اینجا باید بریم. با این یارو 2 ساعت ویر میزد یادمه. یا من ایجنت کیسی هم. یه نصفش درست گفت. اندرسون؟ میگه من این چیزو رهبری میکنم، لیدینگ میکنم کیسو. میگه من دپیتی مالگان، کلانتر مالگانه. میگه مأمور فدرال اینجا. آره فدرال اینجاست. خیلی ور میزن.
What can you tell us about the crime scene? میگه از صحنه اجرام چه میتونی بهمون بگی؟ I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know. میگه یه چیزایش که توی بدن، نه بیرون بدن بود که میدونی که خب باید توی بدن باشه. یه سری از ارگان هاشو آوردن بیرون بکس. دل رودش رو ریختن بیرون. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. میگه کاپل یا زوج اینجا بودن بیرون چیکار میکردن اون نصف شبی. آدم یه بار دیگه میره قشنگ خیلی چیزاشو میفهم. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. خیلی ور I میزنه. want to see the body. میگه میخوام جنازه رو ببینم. Oh, sure, that's real simple. باشه این Just خیلی through the hole in راحته. the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss میگه it. بیا این فنس رد شو برو پایین کوف برو اونور اینجا کنار اون یه کوفتی هست. Store, the campground, all of it. بری اونور ما میریم. They got it. میگه بهش بگو من اینجا منتظرم بهش دور و بر نشون میدم. اینم گفتش خود چقدر ور میزن. خودت خیلی ور میزن. چه نوری چه نوری. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts الان of the من دارم case so کرایم far. سین. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. اینجا ذهن اینه To بکس. sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. ما اینجا میریم ذهنشو مسخره بازی در میاریم. Everything we know about the previous murders. این چیزاییه که از Worth taking another look. این جنایت قبل مونده. روشن وایسید می نویسه چیه دیگه. بریم. I see you're already hard at work, Anderson. بارا ور نزن بابا بارا ور نزن. We're just getting started. البته خونم باشن. Let's head down the hill to the خوب شد ما Hey Casey. FBI You're putting me in نشدیم. charge. Why now? Look, Anderson, you're a better. میگه اینجا ببین آتیش روشن نکنید. گربه ها رو نزنید. The rest of us baffled. آها به چیزای وحشی غذا ندید Retiring. و آشغالتون رو اینجا رها نکنید. شعور داشته باشید. ببین میری اونور یا بزنمت. من باید جلو برم. بعدا چکیت میکنم. برم ور. ها. الان درسته بکس. اینجا میشه رفت. میونبر زدم. کدام گوری باید بریم؟ تفنگ داشتم الان خشتک تو. اینجا باید بریم؟ بیو فکر کنم باید اون ور بریم بکس. Not a bad place to get murdered. یه جای بدی نیست که Thing. به قتل برسی. Damn. لعنت. Brought an umbrella. I like the کاش یه چتر می آوردم. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? اون دفعه کوتاه‌تر Did. بود. Next coffee's on me. Deputy Thornton, I take it. هی این یارو فکر کنم That's بکس me, at your کم داره. service, ready to get this case solved. کو Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. باش. میگه پشت اینه. بیا من نشونت میدم. خودم میرم. So, FBI. یه FBI ها. آره. خب من دیگه تا اینجا هاشو رفتم فقط بکس. ببینید این جنازه زیبایی که میبینید الان شورت پاشه شورت پاش نبود. بعد همه اون دم و دستگاهش زده بود بیرون خیلی خوشگل زده بود تو دوربین. دیگه از این واضح تر نمیتونستم براتون صحنه سازی کنم. اینجا رد میشدی اینجوری نگات بگرد. Now this is the scene of the crime. No way. Table, من فکر کردم اینجا ماشین میفروشن. procedures, and آدم یه چیز باشه بره اینجا اینا روز کنه شما میره. روانی بازی. Okay,
Let's start by examining our guest of honor. میگه بزن اینجا ایزامنه این کنیم. Memo of the previous murders. ببینید قلبشه فکر کنم اینو در آوردن. Body is positioned on the table. Ritualistic. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? میگه یک بادی دیگه پیدا شد. آیا اینا با هم چیزی دارن؟ چی میگن؟ دو تا چیز با هم یه چیز دارن؟ چی میگفتن؟ چه همه چیز دارن؟ یادم میره امروز. نمیدونم. چی میگی؟ لفت کنترل بیا. تطابقی با هم دارن؟ یخ بازی رو بشکنی. Examine the corpse. میگه بعد کورپس رو بررسی کنم. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. سینه وا شده قلب در The اومده. killer left the heart right next to the body. قلب اینجا گذاشته قاتل. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. اینجاش بروز شده یعنی کبود شده. ببینه بس ما اینجا چیکار کنم؟ اینا رو میکنیم تو این که با هم کوئنسیدنس شن. نه آره Heart removed from chest. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. میگه کاملا با قتلای قبلی چیز داره مچه. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. الان 4 تا اینجوری جنایت انجام شده. The killer, the victim. کیلر میشه قاتل و ویکتیم میشه قربانی. لفت کنترل گم شو. ما الان باید بریم این مسخره بازی ها رو دراریم. Who is our victim? Who میگه این killed him? کیه؟ Need to find more clues. بهتره که سرنخهای بیشتری به دست بیارم. چطوری؟ Someone was drinking beer. میگه یه نفر اینجا آب جو می نوشیده. Waiting. اینجا وقت گذرونده وایساده. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it میگه for a camera? یه نفر اینجا سپایه‌شو گذاشته این برای دوربینه. بعد بریم اینا رو بکنیم تو این فکر کنم. For later. باش. Was he killed here or brought here after? میگه Display. اینجا رو بعدن آورده یا چی آورده دیگه. Large amount of blood on the table. میگه The عالمه victim خون died اینجاست. here. Multiple people were here. Multiple killers? میگه آدمای متفاوت اونجا بودن. آیا قتلای زیاد یا متفاوت چند نفر بودن؟ اینو میخواد بگه. الان من باید برم اونو بکنم تو اون بازم. همه با این میشه مال این. به خدا مال اون میشد. نه مال یکی میشه دیگه. Boot prints indicating multiple killers. رد چکمه به نظر قاتلای زیاد چند نفر بودن. خفه کردی ما رو. هیو من الان چیکار کنم؟ میگه این یارو میشناسی که کشتنش؟ Oh, I sure do. میگه آره His میدونم. name is Nightingale. میگه نایتنگله. He came to town about 13 years ago. 13 سال پیش آمد اینجا FBI. Since. Well, until now. Nightingale. نایتنگل. Robert Nightingale? رابرت نایتنگل. Yes. Oh yeah. Probably knew him. تو میشناسه. Oh, and sisters. ها الان من باز برم بکنم تو اون یا تو ور میزنی؟ هی بعد اومد اینجا کرد تو اینو رد کرد تو این حال کردید. بازم داریم؟ نه ور نمیزنی. نه تو موشن شاید خاموش کن. من حوصله موشن ندارم. تو ور میزنی. So میشناسیش؟ you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that.
این بازی ورمحوراست گویا که من حال ندارم. چی؟ So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. مس میکرده فکر کنم هی بعد پارانویا میشده مکس. He ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. ولی آخرش پایان خوبی نداشت. میدونم. Nightingale went missing 13 years ago. 13 سال پیش گم شده. Same as all the other victims. بازیش به روزه. Pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. احتمالا چیزی که شهر میخواد فراموش کنه. خشتک اینو باز ببین. I think that's وای. everything. خشتک این بکس بیرون بود. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. بریم. ور. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. اینا اومد. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. میگه اینا برنامه ریخته بودن اونجا بکشن طرف. But why Nightingale? ولی چرا نایتینگل؟ He's been missing for 13 years. اون 13 سال یا نبوده گم Why شده. here? میسینگ میشه Why now? گم شدن. مکس فیلم شد. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about میگه them بره to تو guide مغز my یارو intuition. ببین چی حس کرده چی دیده. Piece it together. باش بیاید بریم توش ببینیم چی کرده توش. برو توش. رفتم توش. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? خودشو گذاشته جاش بکس. It's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. نه بابا میگه رابرت نایتینگل اومده به این دریاچه قبل اینکه کشته بشه. هنر Nightingale was کرد. chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. یه افکار خبیث اینه. But somebody's home. Somebody's home. یه نفر خونه Some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. میگه به نظر یک مراسم میومد این کاری که با این کردن. الان بازم بریم تو این؟ نه دیگه چیزی نداریم. الان باید بریم اینجا. The lake is connected to Nightingale somehow. میگه این دریاچه یه جوری به این نایتینگل Let's ربط take a داره. look down by the lake. میگه بریم پایینای اینجا رو یه نگاه بکن. This way, right? Right. این وراره. Well, I'll just wait here. بابا باش برو خونه تون. زیر بارون. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. میگه به نظر Probably نایتینگل for shelter. Safety. از این مکان اومده است. آره همین بود اومدیم نه؟ I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him میگه to a قاتل table, میدونسته این cut his اینجا heart بوده و out. این چیزا. But then they were interrupted by those witnesses the book بابا اینجا بنبسته. The job is unfinished. That seems pretty complicated. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come ترکس. out from under the boulder. بابا خفه چقدر ور میزنی. رد پای لخت مال نایتینگل. There's a خیلی footprint ور on the میزنه. یا تکه برگه اینجاست. چرا میره تو اون؟ A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school.
میگه باید این Lines scratched out on edits added. ماشین تایپ های قدیمیه. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. قاتل یه پیام گذاشته. It's for us. برای ماه. وی. Text is about us. راجع به ماه. The victim was one of their own. یکی خودشون بود. Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. نایتینگل فکر کنم یکی از خود اونا بوده. Someone's been watching us. یه نفر داره ما رو میپا. Game with us. You were right. بازی کثیفی با ما This is داره. right up my alley. بعد Nightingale came this way. Either he dropped this فکر page. کنم فهمیدم پلیس خفتش که نمیدونم. A بعد strange بره جلو. echo of owl murder. حال ندارم بخونم. این نایتینگل رو میشه برد. این چیه؟ کرتوین؟ آره. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. دیوار شده. I should profile Nightingale about this بریم page. ببینیم نایتینگل از کجا آمده بریم. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Can't go any further. Water's too deep. میگه آب خیلی عمیقه نمیشه رفت. اینو برای من بنویسید. من اینو برم براتون یا نه SAEIX. من نمیدونم برم یا نه چون بازی خیلی طولانیه و اینکه کدام گوری من باید برم. و اینکه چون خیلی طولانیه و بازی هم سنگینه. Welcome back, Anderson. متلک گفتی پدر. دیگه بنویسید که میخواید براتون برم یا نه دیگه من براتون کامل میام. شاید هم برم نمیدونم. دو دلم واقعا دو دل. چون میگن خیلی بازی خوبیه. بعد یه دو دلیم برای اینه که من یکیشو کامل نرفتم. ممکنه اصلا نفهمم چی شد. اصلا الان نمیدونم یک چیه چه کوفتی شده. یه خیلی وقت پیشم همون 30-40% رفتم. فقط یادمه یه جاهای تاریک میشد بعد میرفتی تو نور یا یه چیز برعکس یه چیز توی مایا. اصلا یادم نیست. یعنی یکیشو قبل این میرفتیم بعد یارو پیچید. You made it back. نه هست. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. No. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. یارو چه رو مخه. برو حوصله‌تو ندارم بابا برو. تفنگو بده بکنیم تو حلقه اینا. اوکی. میگه بفهم چه بلایی سر نایت گیبل اومد. خب خیرش شد. خیرش نه شکمش رو جویدن دیگه. وری چیزی. آها اینجا ببینی زرده بکس. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. این صدای چیه این میشنوه؟ گفتش که یه چیزی درونش چیه؟ این گفتش که خب توی سینه‌شه کوفتیه حتما. بریم ببینیم چی تو سینه‌شه. جر داده سینه‌شو. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. میگه باید بریم بدن و بادیشو بررسی کنیم ببینیم چی توش پیدا میشه.
این هم نامه هست فکر کنم. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. که فکر کنم چیز تو Let's tell the بدن اینه. deputies to get the body to the town morgue. Okay. گفتش که اینو برگردونیم به شهر. آره برگردونیمش به شهر. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. خب گفتش که اینو باید ببریم شهر و اینا. حالا Let's ما get the باید car, drive to Bright Falls, اونوره. and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. گفت بریم یکم با اینو ور بزنیم ببینیم چه خبره. این چیزا. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. باز میرفت جلو من. ورقه. تفنگ داشتم میزدم. وکس بنویسید واقعا برام نظرتون رو بنویسید خیلی مهمه. دوست دارید برم براتون، دوست ندارید برم براتون. کجا میری؟ چرا خود درگیره؟ و این که چو کنیم باحال بازیش. نه من بریم یا نه. I'll be back in a second. Roger. کجا باید بریم؟ Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. یه پازل به دست آوردیم. اینا چیه الان؟ بعد بریم اینو فرو کنیم یه جایی. بریم. چه باحال هوش مصنوعی، شعور داره. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. گفت یه سپایه گذاشتن، دوربین گذاشتن، میخوام اسناف فیلم فکر کنم این فیلم هاییه که واقعیه. وکس فیلم میگیرن یکی جر میدن و همش واقعی. The Federal Bureau of Control? That's a new one. کجا بریم؟ Toxic volcanic gas, huh? برو اونور با بقیش بلدم. فکر کنم گفت فیلمه رو بریم پیدا کنیم ببینیم چجوریه. Well, what's so unusual about volcanic gas? این ماشین ماست. Here we are. خب اکس انقدرش بسه فعلا. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but ولی چقدر I'm قشنگه. thrilled to be here for this. اصلا عالیه عالیه. طراحاشو باید گرفت. او Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. اینجا گیر شده. Get a feel for the town. رفت تو گلا. خب بکس این قسمت تا اینجا بسته.
The diner's just up the water. چرا چراغ قوه Should keep the دستت sheriff and اسکل؟ our witnesses waiting. I smell coffee. بنویسید برام دوست داشتید بازی یا نه، ادامهش و همه چی. حالا نمیدونم واقعا بریم یا نه، شاید بریم، شاید اصلا چند قسمت بریم، حالا نمیدونم چی کار کنیم. شما بنویسید. گرافیک خیلی خوشگله، خیلی خوشگله، اصلا عجیب خوشگله. و اینکه تا فردا شب حالا یه کاری میکنیم میبینم تو.